वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा این صدای چی بود؟ فکر کنم یکی داشت حرفامونو میشنید. که اینطور؟ پس ماجرات اینه تمنا خانم. حالا من رازتو فهمیدم و یه جوری بهت حمله کنم که خودت اصلا نفهمی. فقط منتظر باشو ببین. مینا، آخه چرا بهشون نمیگی که رابطمون چیه؟ به خاطر چند تا غریبه نزدیکاتو ول میکنی؟ حسنا اینا برام غریبه نیستن. یعنی چی؟ من دارم عروسی میکنم. با کی؟ با علی. با علی آقا. این که خبر خیلی خوبیه. ولی مینا، به علی آقا چرا نمیگی که مامان و بابا همین جان؟ چطور بگم حسنا؟ تا وقتی ناراحتی بابا تموم نشده من نمیخوام پیش علی شرمنده بشم. مینا، داری عروسی میکنی. دایی و زندایی توی عروسیت نباشن تو راضی هستی؟ تو درک نمی کنی حسنا. از روزی که بابا و مامانو دیدم دارم چی میکشم. حسنا لطفاً تو یه کاری کن، بابا رو تو راضی کن. تو میتونی، ما دوباره دور هم جمع میشیم. حسنا لطفاً راضیش کن. من تلاشمو میکنم، اما الان باید برم. حسنا. بله؟ تو خونه در مورد عروسیم چیزی نگو. من خودم میخوام این مژده رو بدم. باشه فهمیدم. بریم. بیا. حسنا ببینم مینا رو دیدی؟ چطوره؟ اون خوبه. نگران نباشی. چطور نگران نباشم؟ آخه دخترم ازم دوره. من کی میبینمش؟ به زودی میاد. آها که اینطور. الان فهمیدم چرا نذاشتی برسونمش. به من دروغ گفتی؟ مامان صدامو میشنوی؟ محض رضای خدا ساکت شو، ازت خواهش میکنم. اگه داییش بفهمه حتما شر به پا میکنه. اصلا بذار داییش بفهمه، ولی بالاخره امروز این مسئله حل میشه. یواش حرف به بزن. من دروغ میگین؟ منو بازی میدین؟ تو بدون اجازه من مینا رو دیدی؟ آره؟ خواهش میکنم فقط من آروم ساکت باش. نمیمونم. خواهش مامان میکنم. کجایی؟ باشه. بیا بیرون باشه. ببینم. باشه پسرم. مامان بیا بیرون. بله. امنه. نه بشین امنه، عزیزم. شما چرا زحمت کشیدین اومدین؟ واسه سورپرایز دارم. بشین عزیزم. سورپرایز؟ بله اینم از سورپرایزم. این چیه؟ این اون ستی هستش که بابا تو عروسیم به من هدیه داده بود و من نگهش داشتم تا یه روزی به عروس تو هدیه بدم. ولی همه من همش نگران بودم که نکنه شما ناراضی باشی.
دیوونه شدی؟ من چرا راضی نباشم آخه؟ حرف خوشحالیته. میدونی داداشم مسئولیت تو رو به من سپرده بود. منم میخوام که به خوبی و خوشی مسئولیتم رو به جا بیارم عزیزم. عروسیت که بشه از رو دوشم بار سنگینی برداشته میشه. فقط علی یه چیزی رو یادت باشه. چیو؟ عمتو فراموش نکن. و این که من به جز تو و انی هیچ کسی رو ندارم. هر دوتاتون بچه های منین عزیزم. عمه این چه حرفیه؟ این چه حرفیه که میزنی؟ شما بزرگتر منی. همه جان شما خیلی برای من زحمت کشیدین. من امروز به هر چی که رسیدم همه به خاطر وجود با ارزش شما بوده. خیلی خوشحالم که این حرفو ازت میشنوم. باشه خیلی خوب. حالا گوش بده. این ستو از طرف من به تمنا بده. شما بدین اون قطعا بیشتر خوشحال میشه. میخواستم این کارو کنم عزیزم، ولی چی کار کنم؟ یه جلسه خیلی مهم دارم. شاید اون مهمونم هم اومده باشه. باید برم. خودت بهش بده. باشه؟ باشه. من و تو نداره که عزیزم. هر دوتاش یکیه. خوشبخت باشی همیشه. مراقب باش. شوهرم شنیدی؟ به من که دروغ گفتن هیچی، به شما هم دروغ گفتن این دوتا. رفته بودن که اون دخترتو ببینن. منو ببخش دایی جون. نه همش تقصیر من احمق دختره. من اگه بین شماها مانع و مزاحمم، پس این مزاحم باید بره بمیره. من باید برم بمیرم. باید بمیرم. ای خدای بزرگ. دایی جون. تو رو خدا جلوشو بگیرین. عبدالمجید ماجد تو رو خدا برو یه کاری کن. تو رو خدا جلوشو بگیرین. خواهش میکنم یه کاری میکنه. تو رو خدا. شوهر دایی جون. داداش یه کاری بکن. حالا بریم اینا رو ببینیم. بریم دارم راحتتون تمنا تو اینجایی؟ از کی دارم دنبالت میگردم؟ من که همینجا هستم آقا. بیا ببین برات چی آوردم. این چیه؟ بازش کن. هدیه عمه برای توه. قشنگه؟ آره خیلی قشنگه. اما قشنگتر از تو نیست. علی میخوام یه چیزی بهت بگم. بگو. چیزی ازت پنهون کردم علی. خانوادم تو همین شهرن. این که خیلی خبر خوبیه. ولی چرا منو پیششون نبردی؟ چون اونا ازم ناراحتن. منم همراهت رو میام. میریم و راضیشون میکنیم. نه، اول میخوام خودم راضیشون کنم. اما چی؟ علی من ازت یه خواهشی دارم. تمنا چرا اینجوری میگی؟ حالا من و تو جدا نیستیم. من همیشه کنارتم. علی من خونه یه جدا میخوام.
خونه جدا؟ علی من نمیتونم مامان بابامو بیارم اینجا، چون من خودم اینجا مهمونم، اونم از کی. تمنا، این خونه همون جوری که مال منه برای تو هم هست. بعد عروسی که باید بیای اینجا زندگی کنی. اون که درسته علی، ولی من میخوام خودم واسه مامان بابام خونه بخرم تا اونا محتاج کسی نباشن. خانواده تو خانواده من حساب نمیشن؟ اونا اینجا زندگی کنن من خوشحال میشم. من بهت کاملا باور دارم، اما علی این خواسته منه، خواسته منو به جا نمیاری؟ تمنا، هر خواسته تو برای من وظیفه است، پس نگران نباش. میدونی که واسه همین خیلی دوستت دارم. منم دوست دارم. زندایی یه چیزی بخوری. من گرسنم نیست. زهر بیار بخورم خلاص شم. آخه تا کی میخواین اینجوری کنین؟ هیچی نخورید مریض میشین. ببین حسنا، التماست میکنم ولم کن، بذار بمیرم. نمیخوام غذا بخورم. این چه حرفیه؟ من میگم همه چی درست میشه. چی درست میشه؟ چی درست میشه؟ مثلا منو دلداری میده. کیه؟ میخوام مامانو ببینم. فعلا نیای تو بهتره. زمان مناسبی نیست. حسنا میخوام مامانو ببینم. مینا صبر کن. مامان. مینا دخترم عزیزم، قربونت برم. تو اومدی. الهی فدات شم. مامان اومدم با خودم ببرمت، حالا باید با من بیای. باشه، اگه دایی جون بفهمه دوباره مشکل پیش میاد. هرچی میخواد بذار بشه. من هیچ وقت دخترمو تنها نمیذارم. الهی قربونت برم. اینجارم لطفاً. خیلی ببخشید آقا، خانم یه کاری داشتن نتونستم بیان، ولی من خودم همه کارا رو انجام میدم. اگر اجازه بدین من برم. ممنون. علی، این وکیل چرا اومده بود اینجا؟ من برای تمنا خونه گرفتم. خونه؟ چه خونه ای؟ منظورم اینه که... بله، شما به این فکر میکنید که بعد عروسی میخواد بیاد اینجا، پس چه نیازی به خونه هست؟ خب راستش اون برای خونوادش میخواد. خونوادش؟ منظورم اینه که قبل از این راجع به خونوادش چیزی نگفته بود اصلا. خونوادش مگه زنده هستن؟ آره زندن و تو همین شهر زندگی میکنن. شاید قهر بودن و نخواسته چیزی به ما بگه. میتونم بپرسم چرا خونوادش باش قهر هستن؟ آخه اونا کی هستن اصلا؟ خودشون خونه ندارن که زندگی کنن؟ حالا به هر حال هر چی که هست علی، ولی من خوشم نمیاد اینجوری به خاطر اون دختر پولاتو مصرف کنی عزیزم. یه خورده صبر کن، حداقل باهاش عروسی کنی بعدن. من به اون کاملا اعتماد دارم. من و اون دیگه جدا نیستیم.
هرچی که مال منه مال اونم هست. و اون تو زندگیش واسه اولین بار ازم چیزی خواسته و من نمیتونم این خواستش رو رد کنم. علی تو مثل اون عدد صفری هستی که خودش اصلا ارزش نداره، ولی وقتی یه عدد دیگه کنارش بیاد اون وقت ارزش اون عدد رو بیشتر میکنه. ای وای خدای من، مینامون اومد. سلام قربونت برم. علیکم. چقدر خوشگل شدی. علیک سلام. بیا بشین اینجا. بیا. راستی واسهتون هدیه آوردم. این برای شما. باب چه لباس خوشگلی. آبجی ندیدی بهت گفتم که مینا خیلی پولدار شده، اونقدر مشهور شده که هر کانال تلویزیونی رو میبینی مینا رو نشون میده و هنراشو. من که خیلی خوشحالم میبینمش. حسنا این برای تو. بده به من. این چی کار میخواد بکنه؟ من میخوام بذارم واسه جهیزیش. خیلی لباس خوشگلیه. راستی آبجی به مینا نگفتی که ما حسنا رو واسه پسرم بیلومون گرفتیم؟ من میخواستم بگم مبارک باشه حسنا، به من نگفتی. حالا این حرفا رو ولش کن. بشین عزیزم، تعریف کن ببینم همه چی خوبه؟ من خیلی خوشحالم مامان. من اومدم که تو بابا و حسنا رو با خودم ببرم. من خودم خونه دارم، نیازی نیست اینجا زندگی کنی. وای مینا، این که خیلی خبر خوبیه. من میگم واسه یه بیلو هم یه کاری جور کن. باشه؟ واسه شوهر خواهرت نمیتونی یه کاری جور کنی؟ یا اینکه یه کاری کن، یه مقدار پول بده، یه کاری واسش دست و با کن. اینجوری خدا رو خوش نمیاد که یه خواهر توی خونه بزرگ زندگی کنه، دومی نون خوردنشو نداشته باشه. من اصلا نمیتونم تحمل کنم. سلام عرض شد قربان. علیک السلام. شما سرکارگر اینجا بله. هستید؟ ما تازه اومدیم اینجا. کاری واسه من دارید؟ اینجا فقط کارگریه، میتونی انجام بدی؟ آره کارگری میتونم. آره شوقی واسه پدرجان کار رو توضیح بده. ممنونم. من نباید حسنا رو سر کار بفرستم. این مسئولیت منه. خودم باید پول در بیارم. آره خدای بزرگ شکرت، کمکم کن. پدرجان پاشو بیا سر کاره. اومدم.
تمنا خانم بالاخره چهره اصلی تو رو کردی. اول خونه، بعد ماشین، پولای علی رو بالا میکشه. نه، من نمیذارم پولای علی رو تو خرج کنی. اینا دارایی منن. به این راحتی نمیذارم تو از چنگم درشون بیاری. الو، منم منتظر تماست بودم. آره درسته، انتظارت تموم شد دیگه. امروز میخوام ببینمت حتما. کجا؟ بیام خونه تو؟ نه خیر. آبجی شایسته، بگین چه تصمیمی گرفتین؟ الان شوهر خواهرم میاد. زنده‌ای امروز بابا رو راضی میکنم و مامان بابا و حسنا رو با خودم میبرم. نه بابا، این چه حرفیه؟ من میخوام عروسم رو پیش خودم نگه دارمش. حسنا از خونه من عروس میشه و میاد. من حرفی ندارم، هر جور خودت صلاح میدونی. حسنا دخترم، واسط میوه آوردم عزیز دلم. ببینم این اینجا چی کار میکنه. بابا به من گوش بده لطفا، منو ببر. از این خونه برو بیرون. برو بیرون، نمیخوام قیافه نحستو ببینم. بیا بگیرش. این چیه؟ بگیرش. من از اولم بهت گفتم به پولت احتیاجی ندارم، من خودم پول دارم. برای اون کاری که میخوای انجام بدی به این پول نیاز داری. چی کار باید بکنم؟ تو اصلا میدونی که مینا داره عروسی میکنه؟ عروسی؟ با کی؟ من پیش از عروس شدنشونو بیوه میکنم. صبر داشته باش و آروم باش لطفا. ما نباید با عجله کاری کنیم، باید عاقلانه و سنجیده قدم برداریم. من این نصیحت‌های تو رو نمیخوام، فقط به من بگو با کی میخواد عروسی کنه. با برادرزاده من. یادته بهش شلی کرده بودی؟ که اینطور حالا با یه تیر دونشون میزنه. نه عبدالقادر، آروم باش لطفا. تو اون کاریو میکنی که من بهت میگم. گارسون، آخه تو چت شده؟ این جایی نمیره، پیش من میمونه. پس تو هم اگه این دخترتو خیلی دوست داری باهاش گورتو گم کن، از این خونه برو. دایی جون، تو ساکت باش حسنا. اگه میخواد از این خونه بره خب بره، من بهش هیچ نیازی ندارم. ولی یه چیزی رو خوب بدون، اگه از این خونه رفتی اون وقت من دیگه با تو هیچ نسبتی ندارم. مامان من میرم، نمیخوام به خاطر من تو بابا. صبر کن، تو هیچ جا نمیری. منم باهات میام دخترم. چه حرفیه میزنی آبجی شایسته؟ مگه حرف شوهر خواهر رو نشنیدی؟ همه چیو شنیدم. من در کنار زن بودن مادرم هستم. من نمیتونم دختر جوونمو تنها بذارم. من نمیتونم ولش بکنم.
باشه پس برو و دیگه پشت سرتم نگاه نکن. بریم مینا. دایی جون. وای خدای من. مینا چه خونه قشنگیه. الان اگه صاحبش بیاد ناراحت میشه. بریم. مامان ها از امروز این خونه شماست. ها خونه من؟ واقعا راست میگی؟ وای خدایا شکرت. ماشاءالله چه خونه قشنگیه. چه خونه قشنگی. چقدر نرمه. ماشاءالله خیلی خونه قشنگیه. این خونه نیست، یه قصره. قصر. این که چیزی نیست مامان. در توانم باشه تموم نعمتهای دنیا رو تقدیمت میکنم. قربونت برم دخترم. سلامت باشی. خیلی خوشحال شدم. اگه بابات اینجا می اومد و اینجا رو میدید اونم خوشحال میشد. مطمئنم. اما نگران نباش، بابا هم راضی میشه. اون راضی نمیشه. اگرم راضی بشه اون حسنه ورپریده دخترمت نمیذاره اون راضی شه. من مطمئنم. مامان هنوز از حسنا راضی نیستی؟ چه کارایی که برات نکرد؟ کار میکنه و خرج خونه رو میده. اون هیچ وقت هیچ کاری نکرده. اون همیشه تلاششو میکنه بابات علیه تو بشه. میخواد خودشو خوب نشون بده. میگه کار کرده. اینجوری نیست مامان. حسنا به خاطر خوشحالی یکی دیگه خودشو فدا میکنه. ولش کن. فدا میکنه. باشه بابا اینا رو ولش کن. بریم اتاق نشونت بدم. یه لباسایی برات خریدم، میخوام اونا رو نشونت بدم. برای من؟ آره. چی لباس؟ بیا خب بریم بهم نشون بده. بریم. بیا. های بیلو پاشو. بیلو چی شده مامان؟ تیرمون به سنگ خورد. چی شده؟ تو که همش خوابی. پاشو که ضرر کردیم. ای بابا چه ضرری؟ مینا اومده بود. راست میگی؟ شوهرمه ندید؟ چرا دید ولی فوری از خونه بیرونش کرد. بیا این که چیز جدیدی نیست، ولی من این مینا رو درک نمی کنم. پول، ثروت، شهرت، همه چی داره. نمیدونم چرا هر بار اینجا میاد و خودشو بی ارزش میکنه. پسرم با پول و شهرت نمیشه محبت و خرید. اینا اصلا فروشی نیستن. عجیبه. امروز حرفای قشنگ میزنی. اصلا حوصله ندارم. باشه ببخشید. بگو چی شده؟ چی میخواستی بشه؟ آبجی شایسته با مینا رفته. خب حالا چرا تو ناراحت شدی آخه؟ آخه دیوونه، چرا من ناراحت نباشم؟ منبع پول و ثروت برای ما اون بود. حالا که آبجی شایسته را از خونه ما برده دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. به چه سختی و بدبختی به خاطر کاربار تو باهاش حرف زدم. این شوهر خواهرم همه رشته های منو پنبه کرد. تو نگران نباش. مگه فراموش کردی؟ هنوزم یه آتو از مینا پیشمون هست که هر خواستم اونو برآورده کنه. تو زودتر عروسی رو برگزار کن، بعد میبینیم که چی میشه.
آقای شفیقو بفرستین تو اتاق. آقا میتونم بیام؟ بیا تو. بشین. ممنونم. من پرونده حساب پروژه مهربانو میخوام. پرونده پروژه مهربان؟ ولی آقا اون پرونده که پیش من نیست. نیست؟ یعنی چی که نیست؟ آقا اون که پیش حسناست. ولی اون که امروز نیومده. بله آقا. اون پرونده خیلی مهمه. منم باید میبردمش بانک. به کس دیگه این نسپرده؟ نه آقا. آدم به این بی‌مسئولیتی بدون اطلاع مرخصی گرفته، پرونده رو به کسی نداده. آقا اون همچین دختری نیست. خیلی هم با مسئولیته. شاید کار ضروری پیش اومده واسش. بیچاره از یه خانواده فقیر و تنها نوناور خانوادشه. باشه، پس شماره‌شو برام بفرست. متاسفانه گوشی نداره. شماره خونه که داره. آره براتون میفرستم. ممنون. مامان، میخوام یه چیزی بهت بگم. اتفاق بدی افتاده؟ به هم بگو چی شده؟ مامان، من دارم عروسی میکنم. مامان نگران نباش، علی خیلی پسر خوبیه، خیلی مراقبمه. من امروز هرچی هستم به خاطر اونه. تولید کننده خیلی بزرگیه، میدونی فیلم تولید میکنه و من خیلی دوستش دارم. قربونت برم دختر عزیزم. امروز منو خیلی خوشحال کردی. این آرزوی من بود که تو رو تو لباس عروسی ببینم. الهی من قربونت برم. راستی باید منو باهاش آشنا بکنی، میخوام ببینمش. چرا که نه مامان، فکر کنم خودش اومد. سلام تمنا. سلام. تبریک میگم بابت خونه جدیدت. خیلی ممنونم. بفرمایید داخل. ایشون مامانمه. سلام علیکم. علیک سلام، زنده باشی پسرم. ماشاءالله. مامان میدونم این همون علیه که همین الان داشتی تعریفشو میکردی. از این پسر خیلی خوشم اومد. زنده باشی. مامان چرا خجالت میکشی دخترم؟ من که از سلیقت خوشم اومد. من خیلی خوشحالم. پسرم چرا مامان بابات نیومدن؟ آخه باید بیان درباره عروسی حرف بزنی. مامان اینو نیست. این رافع خانه، با هم تو فیلم ها کار میکنیم، بازیگره. این یکی دیگه است. آره. منو ببخش پسرم، من تو رو اشتباه گرفتم. اشکالی نداره، بریم بشینیم. بفرمایید بیا اینجا بشین. الو؟ ببخشید با کی صحبت می‌کنی؟ خودت بگو کی هستی. من با شماره خانم حسنا تماس گرفتم. چه حسنا را انداختی؟ درست بگو ببینم کی هستی و با حسنا چی کار داری ها؟ این چه طرز حرف زدنه؟ من رئیسشم و میخوام باهاش حرف بزنم. لطفاً گوشیو بهش بدین. چرا باید گوشیو بدم بهش؟ ها؟ تو شرکت رئیسی، اینجا خونه منه، خونه بیلو، فهمیدی؟ گوشیو بده من، رئیسمه. لطفاً رئیسمه. بله. ببخشید آقا. حسنا این کی بود؟ پسر داییم آقا. بهتره بهش ادب یاد بدی. به هر حال بگذاریم. چرا امروز نیومدی سر کار؟ آقا امروز حال داییم اصلا خوب نبود. من برگ مرخصی گرفته بودم. آره درسته، ولی ما یه سری کارهای مهم بانکی داشتیم که پرونده اطلاعاتش همش پیش شماست. آقا تموم پرونده ها رو میزمه. باشه من میبینم، تو نگران نباش. بهتره مراقب دایت باشی. بله. چرا بهش نگفتی نامزدتم؟ چون نیاز ندونستم. نیاز ندونستم؟
عجب. لعنتی. لطفاً بفرمایید. شما حرف بزنین، من الان میام. خاله جان، از تمنا خیلی تعریفتون رو شنیده بودم. تازه الان میفهمم چرا. ماشالله صورت زیبای شما نشون میده تمنا به کی رفته. آره، همه فامیلم میگن که به من رفته. مینا اصلا شبیه منه. من واقعا خدا رو شکر میکنم که مینا به باباش نرفت، وگرنه اونم ریش در می آورد. خاله خونه منم همین نزدیکی هست. گاهی به منم سر بزنید. مامام خیلی خوشحال میشه شما رو ببینه. نه پسرم، آخه چه دلیلی داره که من اونو ببینم؟ من باید بیام مامانتو ببینم. نه، منظورم مامانمه. آها، که اینطور. پس تو مامانتو اینجوری صدا میکنی؟ بله. حتما میبینمش. راستی میخواستم یه چیزی بپرسم. بله حتما. علی چه جور پسریه؟ منظورم اینه که فامیلاش چه جور آدمایی هستن؟ مامان، خواهر، برادر چند نفرن؟ خاله، واقعیتش اون که کسی رو نداره. فقط یه عمه داره که مسئول رسیدگی به کاروبار و خونشه. علی هم بدون رضایت اون هیچ کاری نمیکنه. باریکلا. پس اون پسر خیلی حرف گوش کنی هستش. حرف گوش کن که باید باشه، چون عمش همه اشتباهاتشو میپوشونه. منظورتو نمیفهمم. خاله، لطفاً بین خودمون بمونه. نه پسرم، من به کسی نمیگم. مطمئن باش به کسی نمیگم. چند روز پیش با یکی دعواش شده بود. گلوله خورده. شنیدم که به خاطر یه دختر بوده. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा, या रब्बा